صبونت جمال. شروع کن. نه. باشه فعلا ولش کن. خب بعدم بخور. فائزه میگفت که اون هوری، اون همون هوریه که راجبش گفته بودی؟ هم کلاسیت بوده؟ ازدواجتون عاشقانه بوده؟ حالا کجا زندگی میکنه؟ پیش مامان تو؟ بعد مامانت کجا زندگی میکنه؟ تو باغ زردالو. پس زن تو با مادرت تو باغ زردالو زندگی میکنه. تو روستا. مگه نه؟ نه. پیش مامان. پیش مامان زندگی میکنه.